سلام بر شما، وقتتون بخیر. به یک ویدیوی دیگه از کانال عرفان ماورا متافیزیک خوش آمدین. اگر بار اول هست که این سری ویدیوها رو میبینید، حتما فایل مقدماتی این سری ویدیوها رو ببینید. در ویدیوهای قبلی در ارتباط با محور مختصات و نقطه صفر معنوی صحبت کردیم. لازم میدونم در این ویدیو یک مقداری بیشتر این رو توضیح بدم، برای اینکه وقتی که قرار هست که درکی اتفاق بیفته، باید واژه‌های ما با هم در ابتدای کار تعریف بشن که درک مشترکی از واژه‌هایی که به کار میبرم داشته باشید. لازم به توضیح شاید نباشه که جهان فیزیک ما همون جهانی هست که مبتنی بر ماده است و دانشمندان مبتنی بر تجربیات علمی و تئوری ها و نظریه ها قدم به قدم اون رو کند و کاو کردند و قوانین مدونی در ارتباط با اون به وجود آوردند. جهان فیزیک ما تجربه پذیر و قابل آزمایش هست و میتوان اون رو در آزمایشگاه با افراد مختلف در شرایط مختلف آزمود و چنانچه اگر قانونی در اون بیان بشه، اگر که خلاف اون رو تجربه دیگری ثابت بکنه، منقضی میشه اون تعریف و تعریف جدید جای اون رو میگیره. دنیای متافیزیکال دنیایی است که به چگونگی رفتار مادی نمیپردازه، در واقع به چرایی پیدایش کل جهان هستی توجه داره. بعضی ها ممکن است که فیزیک و متافیزیک رو مثل سیاه و سفید در برابر هم ببینن، در صورتی که این گونه نیست و این دو در امتداد هم هستند. جهان فیزیکال جهان محسوس ماست و جهان متافیزیکال جهانی است که در واقع کلیت اون جهان فیزیکال رو در بر گرفته و ماورای اون رو توضیح میده. پیدایش کلی اون به جزئیات وارد نمیشه و در تلاش خودش سعی میکنه که علت وجود یا پیدایش رو بیان بکنه. در این میان بین دنیای تجربه پذیر فیزیک، دنیای آزمایش پذیر فیزیک و دنیای متافیزیک که مبتنی بر حدس و گمان و تعابیر فلسفی، منطقی، عرفانی، مکاشفه‌ای هست، یک دنیای دیگری وجود داره به نام دنیای عرفان که اگرچه مبانی رو که بیان میکنه ممکن هست به لحاظ علوم فیزیکی تجربه پذیر نباشند، اما به لحاظ باورهای درونی افراد، اشخاص متفاوت میتونن اینها رو تجربه کنن. یعنی تجربه آزمایشگاهی ممکن است که نباشه، اما تجربیات شخصی و مکرر و تکرارپذیر در آن فراوان هست. نکته‌ای که لازم هست من بگم و در اون متن نوشته‌ای که در فایل مقدماتی لینکش رو قرار دادم این هست که این رابطه بین فیزیک و متافیزیک، رابطه بین دانسته و نادانسته، رابطه بین شناخته و ناشناخته که من از اون به عنوان عرفان تعبیر میکنم و معنای اون رو شناخت میگذارم، ابزاری هست که کمک میکنه به نحوی به دنیای فیزیک، به دنیای تجربه پذیر که دنیای غیر قابل تجربه رو محک بزنه، آزمایش بکنه و به مرزهای اون نزدیک بشه و گاه به راحتی از اون مرزها عبور بکنه. اگر که ما
معنویات دینی، باورهای ماورایی انسان را از ابتدا بررسی بکنیم، به خدایان فراوانی میرسیم که در اونها در باور مردمان حکم فرمایی میکردند از خدای باد و باران بگیرید تا خدای دریا و بت‌های گوناگون که هر کدوم مخصوص به عمل آوردن حاجت‌های خاصی بودند و آرام آرام اون شناخت و اون معرفت و اون عرفان درونی انسان اینها رو کنار زد و با این کنار زدن راه رو باز کرد برای منطقی شدن و تجربه پذیر شدن و علمی شدن حد و مرزهایی که در اون زمان دست علمی انسان به اونها نمی رسید. امروز دیگر خدای بارانی وجود نداره و این علم هست که توضیح میده هنگام بارش باران چه اتفاقی میفته و خدای باد وجود نداره و باور من این هست که در کل محدوده عالم ماورایی آرام آرام به دست باورهای علمی فتح میشه و راه باز میشه برای اینکه انسان همه چیز رو بتونه تجربه بکنه و باورم این هست که زمان زیادی برای این لازم نیست و به سرعت بشر به این سرمنزل مقصود نزدیک میشه. اون چیزی که باید بر این افزود این هست که به واسطه تجربه پذیر نبودن علوم معنوی، باورهای معنوی، به یک ابزار حائل، به یک ابزار میانه نیاز هست که بتونه این دو دنیا رو به هم متصل بکنه و عرفان، مکاشفه درونی، شناخت درونی میتونه این کمک رو انجام بده که به این هدف برسیم. در دنیای فیزیکال بحث ما بر سر ماده هست و روابطی که بین اجزای مادی وجود دارند. در دنیای معنوی، در دنیای عرفانی، مبتدی ترین چیز، کوچکترین چیز برای ما آگاهی هست و بزرگترین چیز هم آگاهی هست و اون چیزی که ما سعی میکنیم به اون بپردازیم و در ارتباط باهاش صحبت بکنیم و روابط موجود در اون رو بیان بکنیم و کشف بکنیم و اونها رو به دامنه گسترده علم ضمیمه بکنیم آگاهی هست و این آگاهی در حال حاضر قابلیت خاص سنجیده شدن به واسطه ابزار علمی رو نداره، اما به زودی این اتفاق خواهد افتاد و بشر خواهد توانست همان گونه که آزمایش‌های مادی خودش رو انجام میده، آزمایش‌های مبتنی بر این ماده اولیه ماورایی رو هم شروع بکنه و درک بهتری از اون به دیگران بده و این اجازه رو بده که همگان اون رو تجربه کنن و به این وسیله همونطور که من توی اون نوشته قبلی گفتم مرزهای خدا باورانه بیشتر و بیشتر تهدید به عنوان محدود شدن و تهدید به عنوان در خطر قرار گرفتن قرار خواهند گرفت و تصور بهتری رو بشر از محیط پیرامون خودش خواهد داشت. توجه شما را جلب میکنم که به ادامه این مباحث در ویدیو بعدی توجه بفرمایید.